به نام خالق هستی. هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل اول. تقدیر انسان را رها نمی کند. لحظه به لحظه از نو نوشته می شود. نویسنده هاکان منگوچ، ترجمه فائزه پورعلی. علم و دانش برای انسان جمالی است که از هیچ کس پوشیده نیست. نسبی است که هرگز مورد جفا قرار نمیگیرد. امام علی. مسئله این نیست که خرید کتاب چقدر گرون تموم می شود. مسئله این است که اگر کتاب نخوانید چقدر برایت گران تمام می شود. این کتاب با الهام از اتفاقاتی که رخ داده نوشته شده است. می توانید موسیقی را که برای یک داستان کتاب ساخته شده است از اسپاتیفای و اپل موزیک گوش کنید. در مورد نویسنده، بسیاری از مردم ترکیه هاکان منگوچ را به عنوان نویسنده، موزیسین و سخنران می شناسند. او آموزش‌هایی را که بر اساس فلسفه صوفی بنا نهاده شده است با 2 کتاب من نی هستم و دلت که پاک باشد داستانت پایان خوشی خواهد داشت تا کنون به گوش بیش از صدها هزار نفر رسانده و چه در داخل کشور و چه در خارج از کشور با سمینارهایی که برگزار کرده در دل میلیون‌ها نفر خود را جای داده است. کتاب‌های او به زبان‌های انگلیسی، آلمانی، فارسی، بلغاری، آلبانی و روسی ترجمه شده است. این نویسنده جوان که به عنوان استاد و رئیس آکادمی صوفی در ساختار دانشگاه آمریکایی گیرنده قرار دارد، هنرمندی نینواز نیز هست. نینوازی‌های به اشتراک گذاشته شده اش در شبکه‌های اجتماعی به دید میلیون‌ها نفر رسیده است. فلسفه حیات. او چنین اظهار می‌کند که فلسفه حیات بر پایه امیدواری و سهیم کردن دیگران در این امید قرار دارد. همچنین ادامه می‌دهد امیدواری به معنی مثبت اندیشی صرف نیست، به معنی نادیده گرفتن تراژدی هایی که در زندگی با آن مواجه می‌شویم هم نیست، بلکه امید به معنای دیدن هر احتمال است. یعنی به جای نشستن گوشه خانه و کفر و ناسزاگویی هر کاری که برای خوب شدن از دستت برمی آید انجام بده. هاکان منگوچ این گونه بیان می کند که برای ایجاد امید روی زمین حتی 1 نفر هم کافی است و تازه تو می توانی اون فرد باشی. این گونه تویی، جدید و تازه از تو متولد می شود و بعد تویی دیگر و همانطور که تو توسعه می یابی به ما تبدیل خواهی شد. از این رو هاکان منگوچ از این تفکر که به جای ناسزا گفتن به تاریکی شمعی روشن کن دفاع می کند. نویسنده جوان با گوش سپردن به سخنان اساتیدش شمعی را که روشن کرده برای روشنایی بخشی به مسیر دیگران به عنوان آرزوی خود قرار داده است و در این راه امیدوار است برای روشن کردن شمع وجودی دیگران به آنها جسارت ببخشد. همانطور که مولانا گفته است 1 شمع وقتی شمع دیگری را روشن می کند از نور خود چیزی نمی کاهد، برعکس وسیله‌ای می شود تا به تاریکی ها روشنایی ببخشد. در مورد هاکان منگوچ چه گفته شده است؟ کتاب‌های هاکان منگوچ را به عنوان نسخه برای بیمارانم تجویز می‌کنم. پروفسور دکتر زینب دمیرچی. هاکان منگوچ شخصیتی دارد که بسیار مناسب کاری است که انجام می‌دهد. صبور،
بردبار و نسبت به تفکر خوشبین است. به نظر من هاکان هر تکنیکی را که بیان می کند ابتدا خودش درونی کرده و به تمامی در خود هضم کرده است و این مسئله باعث می شود او خاص و منحصر به فرد باشد. متخصص روانشناس بالینی اسرا ازمجی: گاهی ممکن است ارزش‌گذاری برای یک انسان کاری دشوار باشد، زیرا وقتی می‌خواهیم این کار را انجام دهیم دوست داریم منفی باشیم، حال آنکه به نظر من بهتر است کمی نسبت به خودمان مثبت باشیم تا حس بهتری در ما ایجاد شود، تا متوجه انرژی درونی ما شویم. این مسئله برای اینکه بتوانیم استعدادهایمان را به منصه ظهور برسانیم بسیار مهم است. اگر بخواهیم این مسئله را مثل یک مسیر و راه ببینیم، کسی که می‌خواهیم کنارمان باشد هاکان منگوچ است. حتی زمانهایی که خود باوریتان را از دست داده اید، او دست شما را خواهد گرفت و کمک خواهد کرد پله ها را یکی یکی بالا بروید. علاوه بر این، زیباترین بخش کار اینجاست که در شما این حس را ایجاد می خواهد کرد که این موفقیت بیش از او به خود شما اختصاص دارد. دوست عزیزم هاکان، راحت روشن و بیمانع باشد. پروفسور دکتر مرآت آکسوی، مجری برنامه پزشک من. وقتی اولین بار هاکان منگوچ را در سمینار دیدم با خودم گفتم حقیقتا نوری الهی در وجود اوست. با این نور راه انسانها را روشن می کند و قلب تک تکشان را لمس می کند. فرهاد آکیف، نویسنده و کارگردان. هاکان منگوچ یکی از پیشگامان فلسفه صوفی در قرن 21 است. فرهاد آکیپنار، رئیس و مؤسس دانشگاه آمریکایی گرینه. 1. هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. تقدیر انسان را رها نمی کند. لحظه به لحظه از نو نوشته می شود. لحظاتی فرا می رسد که در حال انجام دادن کاری هستی که گفته بودی هرگز انجام نمی دهم. چیزی را که تحمل می کنی که می گفتی هرگز تحمل نمی کنم، لحظاتی را دوست خواهی داشت که گفته بودی هرگز دوستش نخواهم داشت. به یک باره می گذاری و می روی. وقتی تصور می کردی هرگز نمی توانی بروی. در زمانی می گویی مردم، اما باز زندگی می کنی. در هر آزمون و در هر سفر به خودت نزدیک می شوی. ملاقات ها به جوهر تقدیر تبدیل می شوند. هر دیداری به منزله گره به گره بافتن داستان آزمونی دیگر است. یک باره در جایی و در زمانی بعضی ها می آیند و بعضی ها از زندگیت می روند. وقتی به این فکر می کنیم که معنای همه اینها چیست، خود را در داستانی می یابیم که در آن با خود قهر کرده ایم. نگاه می کنی و می بینی در داستان خودت مسافر هستی. هر مسیر به تو ختم می شود و هر کسی که دوستش داری تکه ای از توست. یعنی در واقع به تکه ای از خودت در دیگران جذب می شوی. متوجه می شوی که این راه پر از ملاقات و آزمون به تمامی در خدمت توست. در این دنیا برگی هم بی دلیل تکان نمی خورد. باد هم حرفی برای گفتن با تو دارد. فقط کافی است قلبت هوشیار باشد و همیشه مثل یک شاگرد تشنه دانستن بمانید. هرگز در این راه زندگی بر زبان نیاور که من کامل شدم، چون گفتن من کامل شدم در حقیقت به معنای من مردم است. 2. ممکن است همه به کسی که تو به او نگاه می‌کنی نگاه کنند، اما نمی‌توانند چیزی را که تو در او می‌بینی ببینند.
همه می توانند عاشق شوند، اما کسی نمی تواند همچون تو دوست داشته باشد. تنها تفاوت تو هستی و چیزی که تو را خاص می کند آن که دوستش داری نیست، علاقه توست. شمس تبریزی. سالها پیش اتفاقی به من یاد داد که همیشه در مورد یاد گرفتن چیزهایی که زندگی از ما میگیرد یا به ما میدهد دقت بیشتری داشته باشم. یاد گرفتم که آموزش دیدنم در این دنیا هرگز پایانی نخواهد داشت. هر دیداری یا هر تجربه‌ای که تصادفی به نظر میرسد به جوهر تقدیر من تبدیل خواهد شد و من در حالی در این مسیر قدم خواهم برداشت که قهرمان زیباترین داستانی باشم که میتوان با آن جوهر مقدس نوشت. اگر اکنون دانشگاهیم و سرپرستی یک دانشکده را بر عهده دارم، اگر نویسنده‌ای هستم که کتابهایش جزء پرفروشترین کتابهای سال است، اگر میلیون‌ها نفر در شبکه‌های اجتماعی صحبت‌هایم را دنبال می‌کنند، در همه اینها سهم اتفاقی که سالها پیش برایم افتاد بسیار بزرگ است. در سایه مسائلی که آن روز پیش آمد، در راه من کنونی شدن قدم برداشتم. سخنرانی تازه‌کار و جوان بودم، اما به واسطه توجهی که من به آموزه هایم داشتم در زمان کوتاهی به سرعت رشد کردم. از شهری به شهری می رفتم. در دانشگاه ها، انجمن ها و شهرداری ها سمینار برگزار می کردم. عاشق کاری بودم که انجام می دادم، چون آدمی وقتی در تلاش است تا حال فرد دیگری را خوب کند، راهی برای خوب کردن حال خود هم پیدا می کند. برای همین همیشه معلمی بخشنده بودم. هر چقدر می بخشیدم همانقدر زندگی به من باز می گرداند. انسان چگونه می تواند مطمئن شود که کاری را که دوست دارد انجام می دهد؟ اگر کارش را بدون هیچ پاداشی انجام می دهد، در واقع در حال انجام دادن کار مورد علاقه‌اش است. خیلی خیلی دوست داشتم که آگاهی هایم را با دیگران به اشتراک بگذارم. از هر کسی که با او در تماس بودم قطعاً چیزی یاد می گرفتم و آنها را با سخاوت برای دیگران بازگو می کردم. این تجربه‌ای غیر قابل توصیف بود. چند سال پیش باز با هیجان همیشگی و البته با همان لذت به هتلی که قرار بود در آن آموزش بدهم رفتم. وقتی وارد سالن شدم و مردمی خنده‌رو را در مقابلم دیدم، احساس کردم که روزی پربازده خواهیم داشت. در مجموع همه افرادی که ثبت نام کرده بودند آمده بودند. کسی نبود که اسمش را نوشته باشد و آنجا نباشد. خیلی خوشحال شدم. صحبت‌هایم را دنبال می کند. در همه اینها سهم اتفاقی که سالها پیش برایم افتاد بسیار بزرگ است. در سایه مسائلی که آن روز پیش آمد در راه من کنونی شدن قدم برداشتم. داشتم حاضر می شدم که بدون لحظه‌ای معطلی سخنرانی را شروع کنم که خانمی از جمع از جای خود بلند شد و با گام‌هایی مطمئن به سمت میزی که می خواستم پشت آن صحبت کنم آمد. همانطور که به او نگاه می کردم و با هیجان منتظر ماندن بودم چه چیزی می خواهد بگوید. بدون اجازه به دفترچه‌ای که روی میز گذاشته بودم دست زد. بدون اینکه نگاه هم کند صفحاتش را باز کرد. کاغذی لای آن گذاشت و سالن را ترک کرد. نه توضیحی داد و نه گفت که چه کسی است. تا پایان سمینار هم به سالن باز نگشت. حضار هم وقتی سردرگمیم را از این اتفاق متوجه شدند همگی لبخند زدند. مات و مبهوت مانده بودم، چون حضور در آن سمینار برای عموم نبود.
تعداد محدود بود. حتی خانمی که سالن را ترک کرد هم شهریه را پرداخته بود و قبل از شروع شدن سمینار یادداشتی وسط دفترچه‌ام گذاشت و رفت. نمیدانستم در آن لحظه باید چه فکری کنم. برای اینکه حضار را زیاد منتظر نگذارم بلافاصله سمینار را شروع کردم، اما فکرم مشغول بود که چه چیزی در آن یادداشت نوشته شده است. در اولین وقت استراحت توانستم بخوانمش. حضرت امیر سلطان تو را فرا می‌خواند. بله، فقط یک سطر. حضرت امیر سلطان تو را فرا می‌خواند. این چه معنایی داشت؟ یعنی باید چه کاری انجام می‌دادم؟ شاید هم شوخی کوچکی بود، کسی چه می‌داند؟ شاید هم تمنای معصومانه یکی از شرکت کنندگان سمینارم بود که ارادت خاصی به امیر سلطان داشت و از من می‌خواست به آنجا بروم. به عنوان کسی که اهل بورساست مسلماً حضرت امیر سلطان را می شناختم. او به عنوان یکی از اولیاء ارزشمند شناخته می شود. به واسطه خوابی که در مدینه دیده بود پیاده به بورسا آمده بود. تا پایان عمرش همانجا زندگی کرده بود و به مردم علم می آموخت. حضرت امیر سلطان کسی است که بسیار برایم اهمیت دارد و تا جایی که از دستم برآید تلاش می کنم چیزهای زیادی از ایشان یاد بگیرم. مقبرش را هم بارها زیارت کردم. حتی در بسیاری از مجامع دوستانه از حکمت این که حضرت امیر سلیمان چگونه بدون بازخواست و کوچکترین پرسشی خود را تسلیم کرد و با اطمینان به تمامی خودش را به خداوند سپرد تا از مدینه به بورسا در این سفر طولانی و پر از ناشناخته ها قدم بردارد بسیار صحبت کردم. ابتدا در مورد این ذهنم بسیار درگیر شد که آیا یادداشتی که به من داده شده بود معنای خاصی برایم داشت، اما تصمیم گرفتم که توجه زیادی به آن نکنم. هرچه باشد، هر زمان می‌خواستم می‌توانستم به مقبره حضرت امیر سلطان بروم. در مجموع پیش از این هم بارها رفته بودم. او کسی نبود که نشناسمش. بنابراین لازم ندیدم به یادداشت کوچکی که در دفترچه‌ام گذاشته شده بود معنای بزرگی بدهم. بعد از اینکه کاغذ را در جیبم گذاشتم هم مسئله را به کلی فراموش کردم. 2 هفته گذشته بود که تلفن دفتر کارم زنگ خورد. از برنامه تلویزیون محلی بورسا تماس گرفته بودند. به خاطر ماه رمضان می‌خواستند مهمان برنامه‌ای باشم. من هم با اشتیاق پذیرفتم. به خاطر حجم کارم مدتی طولانی نتوانسته بودم به خانواده‌ام که در بورسا زندگی می‌کنند سر بزنم. خوشحال بودم که می‌توانستم از این طریق با خانواده‌ام هم زمان بگذرانم. یک روز قبل از برنامه به مسئول هماهنگ کننده برنامه زنگ زدم تا بپرسم برنامه کجا ضبط خواهد شد. گفت در حیاط مقبره حضرت امیر سلیمان. خشکم زد. یادداشتی که روزها در جیبم حمل می کردم به ذهنم آمد. از ذهنم پاک شده بود. چرا دروغ بگویم؟ اصلا فکر رفتن به بورسا را هم در ذهن نداشتم. از سمیناری به سمینار فقط بدو داشتم. با اینکه خیلی دلتنگ خانواده‌ام بودم سستی کرده بودم. حالا زندگی با دست خود مرا به بورسا کشاند. در آن لحظه هیچ ایده‌ای نداشتم که تمام این اتفاقات به چه معناست. در زندگیم چه چیزی را تغییر خواهد داد و چه ماجراهایی بر سرم خواهد آمد. باز معنای بخصوصی به اتفاقاتی که افتاده بود ندادم. فقط فکر کردم که عجب تصادف جالبی. به نظرم فقط یک تصادف ساده بود، مگر به جز این که میتوانست باشد. جنبه عجیب دیگر این مسئله این بود برنامه‌ای که میهمان آن بودم در واقع برنامه‌ای بود که در استودیو ضبط میشد. این
اولین بار بود که تصمیم گرفته بودند برنامه را در حیاط مقبره امیر سلطان ضبط کنند. آن هم قسمت من شده بود. چه تصادفی! برنامه ای سراسر لذت بخش بود. صحبت‌های مفصلی کردیم. بعد خواستند تا نی بنوازم. در پایان روز همه راضی و خوشنود بودند. همان هفته از آن برنامه بخش‌های کوتاه را در حساب شبکه اجتماعیم به اشتراک گذاشتم. امیدوار بودم شخصی را که یادداشت را برایم گذاشته بود هم آن را ببیند و نشانه ای را که دنبالش بود بیابد و احساس شادی کند. وقتی ضبط تمام شد و همه رفتند، مدتی در مقبره ماندم. تنها نشستم و منتظر شدم. قلبم مملو از آرامشی وصف ناپذیر، احساس تسلیم شدن و اطمینان بود. مدت زیادی به امیر سلطان فکر کردم. چرا وطنش را رها کرده بود و تا اینجا آمده بود و در پایان سفرش چه تجربه هایی به دست آورده بود. بیشک فقط به دلیل اینکه در بورسا زندگی کند ترک دیار نکرده بود. چه کسی می‌داند از چه آزمونی گذشته بود و در این سفر چه چیزهایی به دست آورده و از دست داده بود. اولین دیدار. متوجه شدم که بیش از 1 ساعت است در مقبره نشستم. بعد از افطار بود. کوچه ها خالی شده بود. دور و اطراف به قدری ساکت بود که صدای جاری شدن آبی که می‌خوردم را در گلویم می‌شنیدم. می‌خواستم قبل از اینکه خانواده‌ام بخوابند به خانه بروم. می‌خواستم به مادرم زنگ بزنم و بگویم که منتظرم باشند که یک باره صدای جوانی را شنیدم. گویی این صدا به قلبم چنگ انداخت. صدایی پر از خشم و رنج. نمیشد بی تفاوت ماند. تمام حرفش این بود: من. تو میدانی من چه کسی هستم؟ تو هنوز مرا نشناخته ای. فکر میکنی این مسئله را همینطور رها میکنم؟ من را با تو چه کار؟ با چه جرأتی این کار را با من کردی؟ از زبانش آتش خشم میبارید. معلوم بود که درونش مثل یک آتشفشان گداخته شده بود. به هیچ وجه آرام نمیشد. هر بار بلندتر داد میزد. با هر من ای که میگفت انگار هیزم تازه‌ای به آتش درونش میگذاشت و شعله ورتر میشد. در یک لحظه خواستم او را پیدا کنم و بگویم ساکت باش. لطفاً فقط سکوت کن. این من گفتن و عصیان کردنت به جز شعله ور کردن آتش درونت کار دیگری نمی کند. متاسفانه نتوانستم ببینم کجاست. احتمالاً روی یکی از نیمکت‌های پشت درختان نشسته بود. داشتم به سوی خانه راه می افتادم که صدای حقحقی شنیدم. چیزی که خرد کرد. احتمالاً تلفن همراهش بود. بلند گریه می کرد. از کبر و خودپسندی که اندکی قبل داشت اثری نمانده بود. صدا را دنبال کردم. همانطور که حد زده بودم او را روی نیمکتی پشت درختها پیدا کردم. وقتی او را دیدم جسارت نکردم نزدیکش شوم. چه ربطی به من داشت؟ چه می توانستم به او بگویم؟ شاید هنوز آمادگی سکوت را ندارد. از کجا معلوم که شاید باید بیشتر در آتش خشم بسوزد. تا زمانی که کسی کمک نخواهد نمیتواند به راه چاره‌ای که نیازمندش است برسد. اما همین که او را در این حال پیدا کرده بودم مگر نمیتوانست نشان این باشد که آمادگی لازم را دارد تا بتواند راهکار را قبول کند؟ نمیدانستم. حال آنکه فکر می کردم خیلی چیزها می دانم، در آن زمان کوتاه تضادی که در آن قرار داشتم خیلی برایم دشوار بود.
در آخر تصمیم گرفتم که لازم است بیش از این سکوت نکنم. همیشه در سمینارهایم می گفتم که زیاد فکر کردن شعله عمل کردن را خاموش می کند. ذهن پر از دام است. مدام اسکندری می زند. نمی خواهد راه برود، رشد کند، یاد بگیرد و به سختی بیفتد. ترجیح می دهد جایی را که به آن عادت دارد به همان شکل حفظ کند. می‌خواهد وضعیت موجود را حفظ کند. برای همین خیلی از فرصت‌ها از بین می‌رود. خیلی از آزمون‌ها و خیلی از معجزه‌ها. از آن جوان پرسیدم فندک دارید؟ به محض اینکه مرا دید دست پاچه شد. سرش را خم کرد تا صورتش را پنهان کند. با پشت دستش اشک‌هایش را پاک کرد. همانطور که کیفش را میگشت گفت دارم. بعد بی آنکه به من نگاه کند فندکی درآورد و وقتی متوجه شد که نمیخواهم سیگار روشن کنم به صورتم نگاه کرد. پرسید مگر نمیخواهید سیگار روشن کنید؟ صورتش سرخ بود. دماغش را مدام بالا میکشید. گفتم من سیگاری نیستم. نمیدانست چه بگوید. فندکی را که داشتم در دستانم بازی میدادم نگاه کرد. بعد با دقت به صورتم نگاه کرد. فکرش درگیر بود. شاید هم داشت به این فکر میکرد که من میخواهم به او آسیبی برسانم یا نه. احتمالاً فکر کرد که آسیبی از من به او نمیرسد، چون پرسید پس چرا فندک خواستید؟ گفتم چون انسان خیلی وقتها نمیداند از چیزی که دارد چگونه استفاده کند، یا عقلش نمیرسد یا نسبت به داشته هایش کور می شود. برای همین فکر می کند چیزی که در دست دارد به هیچ دردی نمی خورد. فکر کنم نفهمیدم چه گفتید. مثلا وقتی انسان فندکی در دست دارد به راه رفتن در تاریکی ادامه می دهد، یا وقتی قلبی بزرگ و پربرکت دارد که می تواند ببخشد باز در دعوا و درگیری می ماند و خود را می آزارد. وقتی توان بی نهایت دوست داشتن را دارد مدام خود را به آب و آتش می زند تا فرد به خصوصی او را دوست داشته باشد. علاوه بر این سماجت و اصرار می کند که فردی که انتخاب کرده است او را دوست داشته باشد. تو هم فندک داری اما هنوز در تاریکی ایستاده ای. در هر صورت همینقدر می توانستم به تو بگویم. امیدوارم به کارت بیاید. شب بخیر. حرف دیگری نداشتم که به او بزنم. از این دیدارمان همینقدر می توانست سهم ببرد. مگر چه کار دیگری می توانستم برایش بکنم جز این که او را آرام کنم تا با خشمش روبرو شود. او هم آگاهی را که از یاد برده بودم به من یادم انداخت. من هم در چند سال اخیر آنقدر فشرده کار می کردم که فراموش کرده بودم آرام شوم، به خودم گوش بسپارم، با خانواده و کسانی که دوستشان دارم زمان بگذرانم و بعد باری را که در اثر نبود همه اینها به وجود می آورد به دوش بکشم. در آن لحظه این فکر به ذهنم افتاد که به مسافرت بروم. سفر سرسپردگی و با اطمینان امیر سلطان به ذهنم مدام قلاب می شد. دورانی سراسر ناشناخته و نامعلوم. چند قدمی دور شده بودم که صدای همان جوان را دوباره شنیدم. خشمگین جواب داد این یعنی چه؟ تو فکر می کنی که هستی؟ برگشتم و نگاهش کردم. صورتش برافروخته بود. معلوم بود نیاز به کمک دارد، اما کبر و غرورش بیشتر از دردهایش بود. همانطور که صدایش را بلند کرد و گفت تو که هستی؟ کشیش هستی؟ آمدی و به من درس زندگی دادی؟ الان برو با غرور برای فامیل‌هایت تعریف کن که به من کسی کمک کردم. که کی از تو کمک خواست؟ من عاجزم؟ تو در حدی نیستی که بخواهی در مسائل من دخالت کنی. بدون این که خجالت بکشی صحبت تلفنیم را گوش کردی.
نیت تو چیست؟ فرصت طلبی؟ دیدی کسی گریه می کند فرصت مناسبی برای نصیحت کردن است؟ نه، یک بیچاره اگر به تسلی نیاز دارد باید روی سرش هوار شد. با لبخند به او گفتم تبریک می گویم. در یک نگاه مرا شناختی. کاش با یک نگاه می توانستی خودت را هم بشناسی. مدام در برابر دیگران عصبانی میشوی و فریاد میزنی، اما متوجه نیستی که فقط با این کار خودت را لگدمال میکنی. بعد هم در حیرت میمانی که چرا بدنم اینقدر درد میکند. به نظر من برای یک فرصت طلب آنقدر انرژی صرف نکن. حتی ارزش داد زدن را هم ندارد. چند قدم دیگر دور شده بودم که باز در معرض همان صدا با همان خشم قرار گرفتم. البته این بار دنبالم دوید و بازویم را گرفت. فکر می کردم می خواهد بحث را کش بدهد که دیدم فقط فندکش را خواست. گفتم عذر می خواهم، متوجه نبودم که دست من مانده است. گفت با آتش من نمی توانی تاریکی خودت را روشن کنی. این بار من ناراحت شده بودم. در ادامه گفت از ضعف من می خواهی نیرو بگیری. بی اختیار گفتم نه، نمی توانم چنین نیتی داشته باشم. گفت این کار بدی هم نیست، نگران نباش. این بار حالتی آرام و فهمیده در صورتش نقش بسته بود. ادامه داد حال انسان را انسانی میتواند خوب کند. دوباره انسان با انسانی دیگر آزموده می شود. شاید چون حق با تو بود از دستت عصبانی شدم. گفتم حالا متوجه شدی که صاحب چه آتش پرقدرتی هستی. در تاریکی تو دیگر کاری ندارم. شب بخیر. گفت شب بخیر. فندکش را گرفت و در جیب کتش گذاشت. دنیز. بله، اسمم دنیز است. دستش را به سویم دراز کرده بود. انتظارش را نداشتم. مردد بودم، اما با هم دست دادیم. هاکان. 1 ماه قبل از نامزدم جدا شده‌ام. به خودم قول داده بودم به او زنگ نمیزنم، اما زدم. هرچه به دهنم آمد بارش کردم. شاید نتوانستم از دست دادنش را هضم کنم. این روزها خیلی به هم ریختم. هرچه میدانستم دیگر به کارم نمی آمد. به خاطر اینکه قولی را که به خودت داده بودی شکستی. خیلی عصبانی هستی. خشمگین هستی که به او زنگ زدی. تمام حرفهایی که زدی به دنیزی بود که نتوانسته بود روی قولی که به خودش داده بود بایستد. بنابراین ربطی به طرف مقابلت ندارد. عشق مسئله‌ای 2 طرفه است. یعنی مسئله‌ای نیست که در ارتباط با طرف مقابل نباشد. نه، عشق مربوط به یک شخص است. به صاحبش تعلق دارد. حال به هر کس و هر چیز می‌خواهد باشد متعلق به خود فرد است. هیچ کس مسئول عشق ما نیست. از این رو نمی‌توان کسی را وادار کرد که تاوان عشق دیگری را بدهد. به نظر من از درگیر شدن با نامزدت صرف نظر کن. عشق در توست، در او نیست. مگر چنین چیزی ممکن است؟ آن موقع چیزی به اسم رابطه نمیتواند وجود داشته باشد. اما رابطه میدان جنگ نیست. قانونی وجود ندارد که بگوید هر کس سلاح خود را بیرون بکشد و هر کس عشقش بزرگتر باشد پیروز است و او که عشق کمتری دارد باید تاوان بدهد. حال آنکه هر کسی استراتژی یا سلاح قوی تری داشته باشد برنده می شود. همیشه کسی هست که مجادله می کند و در مقابلش کسی هست که نمک نشناس و قدر نشناس است. شاید هم یک نارسیس، اما در جنگ فاتحی وجود ندارد. کسی هم که ظاهراً پیروز شده است در واقع باخته است. فکر می کنم حرفهای درستی می زنی، اما
اینها حال مرا خوب نمی کند. رنجی را که دارم کاهش نمی دهد. کسی را که دوستش داشتم از دست دادم. هنوز هم نمی دانم بدون او چه کنم. چقدر معصوم و درمانده به نظر می رسید. در این وضعیت مثل کودکی بود که خود را به آب و آتش می زند تا دوستش داشته باشد. انگار اگر پدرش او را محکم به سینه‌اش بفشارد حالش خوب خواهد شد. گفتم نگران نباش، او را از دست نداده ای. در یک لحظه صورتش بشاش شد. پرسید چطور؟ نکند راهی بلدی که او را بازگردانم؟ نه، چنین راهی بلد نیستم. او اصلاً از تو عبور نکرده است که بخواهم بازگردانمش. طوری نگاهم کرد که انگار نفهمیده باشد چه میگویم. داستان هارون الرشید و مجنون. گفتم میدانی که هارون الرشید وقتی از عشق لیلی و مجنون باخبر شد آنها را به قصر خود دعوت کرد، دید لیلی به زیبایی که مجنون توصیف کرده بود نیست. حتی نمیتوان گفت زیباست. بعد رو به مجنون کرد و گفت تو عاشق این دختر شده ای؟ مجنون آهی از درون کشید و گفت آه، شما یک بار هم از چشم من به او نگاه کنید. یعنی آنچه لیلا را زیبا می کند هیچ چیز به جز عشق کسی که او را دوست دارد نیست. آنچه او را زیبا می کند عشق مجنون است. ویسل عاشق می گوید اگر عشق من نباشد زیباییت 5 ریال هم نمی ارزد. اگر قصر قلبم نباشد جایی پیدا نمی کنی تا خوش بگذرانی. در مورد تو هم این صدق می کند. نمی توانی ببینی، داری زیر تمام معناهایی که به او داده ای خرد می شوی. حال آنکه تمام این معناها را خودت به او داده ای، بنابراین او را از دست نداده ای. قابلیت چنین نوع دوست داشتنی هنوز در قلب تو وجود دارد. چشمانش پر از اشک شد و گفت نرو، می شود کمی اینجا بنشینیم. اشاره به نیمکتی که از روی آن بلند شده بود کرد. گفتم خیلی وقت ندارم، منتظرم هستند. گفت البته فقط 1-2 دقیقه کافی است. برگشتم و روی نیمکت نشستم. حس می کردم که در ذهنش سوالهای زیادی است، اما نمی داند از کجا شروع کند. علاوه بر این می دانست که زمان زیادی هم نداریم. خیلی دچار استرس شده بود. خواستم او را آرام کنم. به همین دلیل از جیبم دسته‌ای کاغذ درآوردم. نامه‌ها و جملات شمس و مولانا را در آنها یادداشت کرده بودم. یکی را برایش خواندم. همه به چیزی که تو نگاه می‌کنی نگاه می‌کنند، اما نمی‌توانند چیزی را که تو در آن می‌بینی ببینند و همه ممکن است عاشق شوند، اما نمی‌توانند همچون تو دوست داشته باشند. تنها تفاوت تو هستی، چیزی که تو و کسی که دوستش داری را متمایز می‌کند. عشق توست. دنیز، لطفاً خوب به این فکر کن. اگر منبع عشق را طرف مقابلت بدانی برده او خواهی شد. منبع عشق تو هستی. خالق آن منبع را به تو بخشیده است. وقتی به عنوان انسانی آزاد آفریده شده ای چرا برده دیگری بشوی؟ باز با همان کبر و غرور گفت من برده کسی نمی شوم. تو هیچ می دانی من چه کسی هستم؟ گفتم به نظرم خودت هم نمی دانی کیستی. من در مقابلم فقط یک برده می بینم. آن لحظه متوجه شدم دستانش را مشت کرده است و به نظر می رسد مشت محکمی خواهد زد. احساس کردم به زخم درونیش دست زدم. معلوم بود که خیلی دردش گرفته بود. طبیعتاً او هم می‌خواست مرا بیازارد. افسوس که فکر می‌کرد به غیر از مشت‌هایش سلاح دیگری ندارد.
می توانستم ببینم برای اینکه به من مشت نزند لبانش را می گزد. انگار ناخن‌هایش را از شدت فشار در کف دستش فرو کرده بود. بعد با حق حق شروع به گریه کردن کرد. صورتش را بین دو دستش گرفت و خود را پنهان کرد. برای تسلی به او نه دستش را گرفتم نه خواستم تا سکوت کند. اجازه دادم تا هر وقت می‌خواهد گریه کند و منتظر ماندم، چون این بار نه به خاطر شدت عصبانیت از خودش بلکه به خاطر اینکه متوجه همه چیز شده بود گریه می‌کرد. وقتی خودش را جمع و جور می‌کرد گفت عذر می‌خواهم. بعد بلند شد و کیفش را به دوش گرفت. بی آنکه سرش را بلند کند گفت خیلی ممنونم. هرچه باشد دیگر همدیگر را نخواهیم دید. شما مرا نمی‌شناسید، من هم شما را. فقط نام یکدیگر را می‌دانیم. همانطور هم باشد بهتر است. دیدار متفاوتی بود. این یک دیدار تصادفی است دیگر. از اینکه حتی در مقابل کسی که او را نمی شناخت آنقدر ضعیف و درمانده به نظر برسد به قدری خجالت می کشید که تلاش کرد بگوید نمی خواهد تا آخر عمر مرا ببیند. حتی در حین رفتن هم با همان کبر و غرور می خواست عزت نفس جریحه دار شده اش را از خودش نجات دهد. به او با روی خوش پاسخ دادم و گفتم هر طور راحتی، همانطور که می‌خواهی می‌شود. فقط هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. به نظرم تو هم این را فراموش نکن. ممکن است؟ در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.